This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 28. 1. در چه سالی متولد شده اید؟ من در سال 1932 میلادی متولد شدم. 2. تاریخ تولدتان کی است؟ تاریخ تولد من 10 اردیبهشت سال 1311 شمسی است. 3. روز تولدتان چه روزی است؟ روز تولد من 24 خرداد است. 4. دیروز چندم بود؟ دیروز 7 بود. 5. در چه ماهی به دنیا آمدید؟ من در ماه شهریور به دنیا آمدم. 6. دیدار اول شما با همسرتان در چه تاریخی بود؟ دیدار اول من با همسرم در تاریخ 30 فروردین 1359 بود. 7. آیا تاریخ کشور خودتون را خوب خوانده اید؟ بله، من تاریخ کشورم را خوب خوانده‌ام. 8. به نظر شما تاریخ آموزنده تر است یا جغرافی؟ به نظر من تاریخ آموزنده تر از جغرافی است. 9. آیا شما به نامه بدون تاریخ جواب می دهید؟ بله، من نامه بدون تاریخ را هم جواب می دهم. 10. آیا تا به حال نامه بدون تاریخ نوشته اید؟ بله، من تا به حال چند نامه بدون تاریخ نوشتم.